بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امروز هم میایم یک ریکارد پنجم از اکسل را آغاز میکنیم. در این قسمت میایم از قسمت تیبل ها شروع میکنیم. اگر در اینجا نوشته کنیم نیم داریم، دیپارتمنت، سالری، نام میتیم مثلا عزیز محمود، قاسم، نقیب. اما قنام کافیسته. دیپارتمنت از یا میشه باشه SE یا سافتویر انجینیرینگ. دیپارتمنت از یک آقا از ICDL. قاسمم IT. از نقیب باشه GD یا گرافیک دیزاین. سالری SE عزیز چند باشه؟ مثلا میگیم فعلا 20,000 افغانی. از این میگیم باشه 21,000 افغانی. این استاد است که تدریس میکنه که قیمت معاش از قسطه. میبینین گرافیک دیزاین 23,000 شد. به خاطر هر گرافیک دیزاینر معاش از بالاتر میباشه. در این قسمت ای را انتخاب میکنیم و میایم سر تیبل کلیک میکنیم. اینجا یام دیده my table has headers now. اوکی میگیم اینه. برای ما چی جور کرد؟ یک تیبل جور کرد. امی خودش دیگه یک تیبل است. شما میبینین. و اگر سر از این دفعتن کلیک بکنیم برای ما چی باز میشه؟ تیبل دیزاین. بگویم نیم آف تیبل. نام تیبل تون چی است؟ مثلا میگیم تیبل یک. انتر میگیم، قبول کرد. تیبل یک. اینجا نامش میتونیم بگویم چی باشه. اینجا میتونیم ریسایزش کنیم، سایزش کنترل کنیم یا سایزش کم زیاد بکنیم. سمرایز پایوت تیبل. اگر بخوایم با پایوت تیبل رو وصل کنیم میگیم سمعال ها. اگر تیبل دیگه پایوت تیبل داشته باشی میرم انشالله براتون کار میکنم. ریموو دوپلیکیت. اگر کپی چیز داشته باشیم اون رو چی میکنه؟ ریموو میکنه، حذف میکنه. میگیم ریموو دوپلیکیت از کالم یک. اوکی میگیم نو دوپلیکیت. کدام کپی ماپی نیست. کنورت تو رنج. اگر بخوایم میره با یک رنج تبدیل بکنیم از همین استفاده میشود. بعد از داریم اکسپورت. اگر بخوایم میره اکسپورت کنیم ببریم در شیر پاورپوینت لیست میتونیم میره امی تیبل بگیریم با یک دیتابیس در پاورپوینت تبدیل بکنیم. رفرش میتونیم توضیح کنیم. پراپرتیز خصوصیاتش برای ما میکشه. اوپن براوزر برای ما در براوزر میاریشه. اگر انلینک آل خوب ما شما کار نمیکنه. هیدر اولش میگه اگه داشته باشه. توتال رو اگه در مجموعه آخر برای ما یک چی میده؟ یک توتال میده. باوندد رو اگه بگوی این رنگ های رو ببینید این رو برای ما گم میکنه یا پنهان میکنه. باوندد رو امی کار انجام میده. فرست کالم امی کالم اول برای ما چی میکنه؟ بولد میکنه. لاست کالم اینی پیسا سالری میبینید معاششانه او را برای ما بولد میکنه. باندد کالم اگر بخوایی می رنگ ها را بیتی در بین می پای تیبل ما از این باید استفاده کنیم. فرست میبینید فیلتر بتن. اگر بخوایی فیلترش بکنی، اگر نخوایی نمیگنی فیلتر. اگه میتونی یک طرح برش انتخاب کنی. مثلا نمیگی این رقم برای ما باشه. باید میگی فرست کالم هم داشته باشه. کل از این که فالوانی قشنگتر می باشه. اگر دورش هم کنی از فعال خوب کارم میکنه انجام میده بر ما. بعد از داریم پیکچر. سر پیکچر کلیک میکنیم میگه انسرت
picture from. میگه this device از این کامپیوتر میخوایی پیکچر اد کنی. یس میگیم. این حالا میگه بی یک پیکچر بر من انتخاب کن. باش که ببینیم. این یک عکس میتونیم ما بیاریم. در کجا بریم؟ در صفحه اکسل. کدام کار خاص انجام نداد، این کار انجام داد. خب اگر بگیم ریموو بک‌گراندش بر ما ریموو میکنه. کنترل زد بگیم که به خاطر حالتش خراب میشه. بعد از داریم کرکشن، میزان شفافیت کم زیاد میکنه. این رقم است. کلش یک نوع کارهای خاص انجام میده. میگیم به این شکلی باشه، این شکلی. حالا به مدت اول باشه درست است. کالر هر رنگ میتونه ببر، سیاه، مشکی، هر رنگ کار انجام میده. آرتست افکت، اگر به شکل هنری و به شکل رسمی رو بیاری این شکل. ترانسپرنسی، میزان شفافیت کم و زیاد بکنه. میبینین خیرکت اگه این امیر قبانه مشکل نداره. کامپرس، اگه بخوای کامپرس کنی سایزش کمتر کنی اوکی بگوی. چنج پیکچر بگوی فرام فایل، میگه می عکس بر ما اگه میخوای چنج کنی تغییر بدی. فرام فایل اگه از فایل میخوای. فرام استاک ایمیج اگه استاک میخوای. اینترنتیست فرام آنلاین سورسز یا اینترنتیست فرام آیکن حالا ما نداریم که ما برای شما کار کنیم. ریست پیکچر، وی پیکچر برای ما ریست پیکچر بگویم انتخاب باشه. انتخاب است. میگیم ریست پیکچر and size. خب حال ریستش نمیکنیم به خاطر که چند تا مینو دیگه مونده. خب اگه یه را باز کنیم میگه بخواین تصویرتان به این شکل باشه، با rotated wide باشه، با perspective shadow باشه. اینی حالتهای 3D است. اینی حالتهای 2D یا 2 بادی است. 3D به معنای 3 بادی، 2D به معنای 2 بادی. پیکچر باردر، اگر بخوای یک باردر بتی در این پیکچرت، در 4 طرف پیکچرت از این میتونی استفاده بکنی. پیکچر افکت، اگر بخوای یک شادو بتی برش، میبینید 3D روتیشن، برایول سافت ایج، گلو بتی، رفلکشن بتی، یک انعکاس بخوای وارد کنی از این استفاده میشود. پیکچر لیاوت، اگر بخوای به این شکل باشه لیاوت. هر کدام شکل های مختلف دارند. باز داریم آل تکست. آل تکست دیگه کدام کار خاص بر ما انجام نمیده، اما در برنامه پاورپوینت بهترین کارا را انجام میده. bring forward send backward selection pan. هرگاه که شما میخواستین شیپ داشتین، مثلا 10 تا یا 5 تا شیپ های داشتین که رنگش مختلف باشه، ایره میتونین یکیش در عقب قرار بدین، یکیش در پایان بیارین، یکیش در سرش بیارین، یکیش در پایان تر بمانین. از این کارا انتخاب میشه. الاین اگه بخوای رشور بدی، اگه دی با سمارت آرتا کار میه. گروپ اگه بخوای دو یا چند عکس با هم دیگر گروپ کنی و اگه بخوای یاردیش در یک مکان بچرخانی از گروپ استفاده میشه. روتیت اگه بخوای سرچپه کنی همه عکس میبخشین روتیت. هر رقم کارا را انجام میده. کراپ اگه بخوای چی کار انجام میده؟ اگه بخوای میره کراپ کنی این رقم کراپ بس. و تا های دو عرض طولش از یه میتون تعیین کنی. این شکلی باشه، این شکل باشه، پیش بیه، پیش سر بیه. اما کار را انجام میده. باز میم نمینو انزرت شیپ. این شیپ ها را ما با شما تقریبا 5 دفعه تشریح کردم. شما میتوانین که برین در برنامه ویدیوهای برنامه ورد ما، شما هم میتونین که یا را تکرار بکنین. اینه دیدین دوستان عزیز که گفتم bring forward to send backward selection pan هم هست قرار داره.
را اگه اینجا بریم بگویم پرینگ فاروارد، دیدین پرینگ فاروارد، سند بکورد، پیج بیارش، بیشتر برش، دمی چیزا استفاده میشه. شیپ امیام مثل که بیشتر ما بردم تشریح کردم اگه بخواین ریفلکشن انعکاس داشته باشه، یک شادو خاص داشته باشه، از این چیزا استفاده می شود. شیپ اوتلاین اگه بخوایم داخل امی شیپ یک رنگ متفاوت بیتی داخل می بخشین، چهار دو بغلشه شیپ فل داخلش میتونین یک رنگ بدین. یا اگه بخواین از این متنای ورد آرت استفاده کنین تکست فل، اگه دمیجه یک تکست داشته باشین مثلا نگیم او میبخشین به خاطر که ده شیپ ها بود مال نمیشه. این اگه یک تکست یا یک متن داشته باشین بخواین که داخلش یک رنگ مختلف بدهین، از چی استفاده میشه؟ از تکست فل. اگه بخواین که چهار دو بغل یک تکست یا یک متن بخواین رنگ بدهین، از تکست اوتلاین استفاده می شود. یا تکست افکت اگر بگویم یک شادو بخواین برش بدین، یک ریفلکشن یا انعکاس، گلوب ریول، 3D روتیشن اگر بخواین بچرخانینش، ترانسفورم اگر بخواین ترانسفورم برش بدهین، یا یک متن باشه اگر بخواین رابط چرخش بدین مثل 3D روتیشن. ایران براتون گفتم یه لاینم در سمارت آرت استفاده می شود و بعدش داریم روتیت. اگه بخوایی امیر اگه انتخاب بکنیم انتخاب داشته باشیم بگویم روتیت، در این خود صحیح فهمانده نمیشه، به این شکلی میکشیم و انتخاب است میگیم روتیت، این شکل بری، این شکل هر کار خاص میتونه که انجام بده. در اینجا میتونیم ویتو می عرض و طولش میتونیم که کنترل بکنیم. آیکن ما حالا کدام آیکن خاص را نداریم که ما براتون درس بتم یا انجام بتم. 3D مدل اگه بخوای یک عکس یک شیپ را به چند شکل بچرخانی از این استفاده میشه. سمارت آرت داره. سمارت آرت مثلا در یک جای در یک بخش است، در یک کورس یکی مدیر است، یکی رئیس است، یکی یک چند استاد داریم که مضمونای انگلیسی را تدریس میکنه، مضمونای انگلیسی ریاضی دری امیار را تدریس میکنه. ما میتونیم یک سمارت آرت برشان چوز یا انتخاب بکنیم. ایره من انشالله 4 دفعه ما براتون کار کردم. ببینین در برنامه ورد داریم. خب اسکرین شات اگه بخواین از دمی صفحه چی اسکرین شات بگیرین، اول باید یک کنترل ان بگوین، پس دوباره در انسرت بیاین، در اینجا باید بگوین اسکرین شات. به خاطر اگه در اکسل در بوک 1 می بودین حالا از این صفحه اسکرین شات میگرفت، باید یک کنترل ان یک شیت دگان باید بگیرین. اگه نال سرزی کلک کنیم چی میکنه؟ اسکرین شات از این بر ما گرفت. یا آسان ترین طریقه که داری ویندو را میزنیم میگیم سنپینگ تول، سرزی کلک میکنیم میاوه میگیم نیو، اسکرین شات گرفت بر ما. یا اگر قدرم براتون سختی میکنه بگوین شیفت ویندو اس، میتونه عین زمیجه تا همیجه را یک اسکرین شات بگیرین. دیدین دوست عزیز ایره برای ما هنده اینجا ورد اسکرین شات ماره. انشالله ریکامند چارت یا این گراف ها را در درس های آینده میخوانیم. تا اینمی مینو را انشالله در ویدیوی آینده میخوانیم. دوستان عزیز اگر کدام چیز نو یا جدید را یاد گرفتین یک لایک فشار بدین و سابسکرایب کنین تا از آموزش های بعدی با خبر شوین. اموجه زنگولگه کست امورم فشار بدین. تشکر.